سلام، شما در کانال زبان آموزید و امروز من با شما 20 متد آموزش زبان انگلیسی را نشان میدهم. Are you serious? سلام زبان آموزان، نام سعدی و این زبان آموز است که امروز با شما 20 راه آموزش زبان انگلیسی را می‌آموزد و اگر شما جدی باشید در آموختن زبان انگلیسی و این متد هایی که من با شما میگویم اینها را استفاده برید، شما عمیق زبان انگلیسی را می‌آموزید. متد یکم، موسیقی گوش کنید. موسیقی که شما در تلفنتان را دارید و هر روز آنها را گوش میکنید، آنها میتوانند برای شما کمک کنند تا انگلیسی آموزید. موسیقی چقدر که گفتیم این حیاتی هر روزه است و انگلیسی هم باید یک قسم حیاتی هر روزه شما باشد و شما آن موسیقی که در تلفن خود دارید آنها را همشان را انگلیسی کنید و هر یک موسیقی دوست داشته که شما با انگلیسی گوش میکنید آن را تکرار میکنید یا اینکه یک کلمه و دو کلمه از آنها یاد میگیرید، شما آن را دیگر فراموش نمیکنید. دوم، ویدیوی انگلیسی تماشا کنید. شما میتونید از یوتیوب میلیون ها ویدیو یافته آنها را با زبان انگلیسی تماشا کنید و برابر تماشا کردن و لذت بردن باز هم انگلیسی آموزید. یعنی شما اگر هوس داشته باشید با ویدیوی هجوی، در یوتیوب ویدیو هجوی هست. اگر شما هوس داشته باشید و ویدیو درس ها اید پخت و پز، در یوتیوب آنها را با انگلیسی یافتن ممکن است. یا اینکه شما هوس دارید با ویدیوهای کاسمتیک کردن یا که دیگر همه آنها با زبان انگلیسی در یوتیوب هستند. یعنی شما فقط انا همون هوس و ارزو و شوق خود رو که با تاجیکی که با دیگر زبان گوش میکنید آنها را با انگلیسی مینویسید و آنها را تماشا میکنید. متد سوم، با زبان انگلیسی آدیو فایل ها رو گوش کنید. در اینترنت میلیون ها آدیو درس ها هستند، آدیو ترک ها هستند، آدیو درس ها هستند که شما رو میتوانند برای آموختن زبان انگلیسی کمک کنند و نوابسته از آنه که شما پادکست گوش میکنید، شما آدیو درس گوش میکنید یا اینکه شما افسانه گوش میکنید، فرق نداره، چیزی که باشد آنها رو با زبان انگلیسی گوش کنید و کار کنید که شما هر روز کمی هم باشد نطق انگلیسی را باید شنوید. یعنی آدیو درس ها خوبیشان در آن است که شما در راه به مکتب می روید، می توانید از تلفن و نوشنیک های خود استفاده برده انگلیسی آموزید. شما به دانشگاه می روید، مرحمت نوشنیک را مانید و گوش کردن رفتید. یا که شما یکون کاری خانه میکنید و برکا میکنید، دلخواه کاری که میکنید، شما میتونید آدیو درس رو در گیرنده آنها رو گوش کرده کارهای خود رو کنید. یعنی برابر هر یک کاری که شما میکنید باید انگلیسی در برابر آنها در حیات شما باشد. متد چهارم، صحبت با خارجیان است. یعنی صحبت کردن با صاحب زبانان این بهترین وریانت آموزش زبان است و شما میتونید خارجیان را از اینترنت دریافت نمایید. در آنجا میلیون ها خارجیان هستند، شما میتونید یک یا دوی آنها را دریافته با آنها نویسید که با مقصد تجربه کردن زبان، با مقصد آموختن زبان من با شما صحبت میکنم و من باور دارم که اکثریت آنها اینو قبول میکنن. آنها از این کوشش شما شاد میشن، زیرا مثل تاجیکی که اگر یک خارجی تاجیکی آموزد ما با آنها خرسند میشیم و حتی کمک هم میکنیم. برای همین از اینترنت از گروه هایی که آموزش زبان انگلیسی هستند شما میتونید با خارجیان هم صحبت شده آنها رو ببینید و با آنها زبان آموزید. و غیر از این در صحیفه های مرکز های آمریکایی تاجیکستان و مرکز آمریکایی کلاب هر هفته معلمان زبان انگلیسی، معلمان آمریکایی درس های انگلیسی میدهند. شما میتونید در آنجا در لایو درس ها اشتراک کرده با آنها صحبت کنید و با دیگران زبان انگلیسی خود را تجربه کنید. خلاصه از اینترنت یک یا دو نفر خارجی رو یافته با آنها صحبت کنید. پنجم، درسی علاوگی گیرید. در اول و مخصوصا وقتی که شما نو آغاز میکنید آموختن را و اکثر چیزها را نمیدانید و شما یک معلم در کار است و شما یک نفر در کار است که دست شما را گرفته با همه یک مشکل ها و همه قینی های زبان انگلیسی را برای شما آموزد، قاعده های اساسی را برای شما آموزد و شما همه وقت دانید که از او میپرسید و او با شما جواب میدهد. یعنی در اول برای شما معلم داشتن به نهایت مهم است و وقتی که شما سر میکنید اقلا 3 ماه یا 4 ماه شما باید درس علاوگی گیرید. انا همون بازه عمومی زبان انگلیسی را از معلم میخوانید و بعدا شما میتونید باز خودآموزی کنید. متد ششم، هر روز انگلیسی آموزید. نوابسته از کار شما، نوابسته از فعالیت شما، فرق نداره شما چیکار میکنید، شما باید هر روز انگلیسی آموزید. هر روز شما میتونید یک ورق کتاب بخونید، شما میتونید یک موسیقی گوش کنید، شما میتونید یک پارچه ویدیو تماشا کنید، شما میتونید یک آدیو درس رو تماشا کنید. خلاصه چیکاری که میکنید هر روز شما باید یک ساعت یا یک نیم ساعت برای زبان انگلیسی خود جدا کنید و انگلیسی آموزید. زیرا وقتی که شما هر روزه انگلیسی میآموزید پروگرس شما و پیشروی شما تا رفت بالاتر شدن میگیرد و هر روز درس خوندن بهتر از آن است که شما در آخر هفته 700 یا اینکه 8 ساعت انگلیسی میآموزید. هفتم،
کلمه ها را تنها از یاد نکنید. کلمه هایی که شما از یاد میکنید و هر روز آنها با در کتاب ها و در هر جا با شما میخوان، شما آنها را هیچ وقت تنها از یاد نکنید. و مثلا فرض کردیم که شما سیب را از یاد کردن نمیشه، شما سیب اپل نه بلکه درخت سیب از یاد کنید. یعنی در اینجا شما الان دو کلمه از یاد میکنید، یکی سیب سرخ از یاد کنید، یا اینکه شربت سیب از یاد کنید، اپل جوس، یا اینکه اپل تری، گرین اپل، رد اپل، یلو اپل. خلاصه هر یک کلمه که شما از یاد میکنید هیچ وقت آن را تنها از یاد نکنید، بلکه آن را در کانتکست یعنی در معنا با یگان کلمه دیگری یا اینکه در داخل جمله از یاد کنید و با این واسطه شما میتونید انگلیسی خود را دوچند کنید. متد هشتم، دانش خود را استفاده برید. نوابسته از آن که شما یک کلمه از خود کردید، یک قاعده گراماتیکی از خود کردید، یا اینکه یک جمله از خود کردید، آن را حتما همین روز استفاده برید. هر یک کلمه که شما نو از خود میکنید آن را باید در روز اول تکرار کنید، در روز اول استفاده کنید و میتونید با دیگران هم آموزید که دوست من فلان کلمه را از خود کردم یا که این خیلی بود است. وقتی که شما دانش نو مقطع خود را با دیگران میفهمونید یا اینکه آن را بلند برای خود میکنید، اون خوبتر و بهتر در خاطر شما میستد و شما آن را دیگر فراموش نمیکنید. نهم، مقصدی عمیق داشته باشید. وقتی که شما انگلیسی رو سر میکنید و مقطعشون رو باید یک مقصد یا یک چیزی باشد که از درون شما رو مجبور کند که شما انگلیسی آموزید. یعنی شما نمیتونید هم تو انگلیسی آموزید و باید شما یک مقصد کلان داشته باشید که ممکن مقصد شما کار برای کار نو گرفتن باشد، یا اینکه در خارج تحصیل کردن باشد، یا اینکه امتحان باشد، یا اینکه شما یگان دوست دختر در خارج دارید، یا اینکه یگان پسر در خارج دارید. خلاصه یک چیزی که باشد شما رو مجبور کنه و شما انگلیسی آموزید. و گفتی برادران خوجندی، هم تو خانم گویی نمیشه، شما باید مقصد داشته باشید و مقصدی عمیق. برای دهم، بازی کنید. بله، بازی کنید. نوابسته از آنه که این در تلفن کلمه یوبک است، یا اینکه نوابسته از آنه که این کانتر استرایک است، یا اینکه پابجی، شما از بازی های زبان انگلیسی هم میتونید زبان انگلیسی خود را ترقی کنید. مثال عادی هر یک پسرانی که یا اینکه بچه‌ای که در کانتر استرایک یا اینکه پابجی یا اینکه GTA بازی میکنن، آنها کدهای بنیاد زیاد میدونن و همه این کدها با زبان انگلیسی است و متاسفانه آنها نمیدونن که این کدها را آنها میتونند در حیات استفاده برند، زیرا آنها کلمه های انگلیسی هم همشون. خلاصه بازی هایی که شما بازی میکنید اگر آن بازی های انگلیسی باشند، پس آنها برای شما کمک کرده میتونند و آنها از معلم دیده و شما کلمه و انگلیسی را آسان‌تر میفهمونند، زیرا شما در رفت بازی آنها را از خود میکنید و دیگر هیچگاه آنها را فراموش نمیکنید. برای 11 کتاب های انگلیسی و آمریکایی استفاده برید، یعنی متریال ها و کتاب های خوب استفاده برید، زیرا آنها برای شما کمک میکنند تا اینکه اخبارات را پرتر و خوبتر گیرید. نه هر یک کتابی که رسم دارد، هر یک کتابی که مشق های گوناگون دارد، دیسک دارد، اودیو درس ها دارد، ویدیو درس ها دارد، آنها برای شما بنهایت کمک سخت میکنند نظر به اون کتاب هایی که تنها تکست است و دیگر یگان چیز دیگر نیست. خلاصه از متریال های با صفت، از کتاب های قیمت‌تر و از کتاب های مشهور استفاده برید و انگلیسی را تیزتر و خوبتر خوانید. آنها برای شما بنهایت آموختن انگلیسی را آسان میکنند. وارنت 12 جدی نباشید. بگذار در انگلیسی شما خطا کنید، بگذار در انگلیسی شما را دیگران درست کنند، بگذار در درس انگلیسی شما از دیگران دیده سست‌ترید. این را جدی نگیرید، این را همچون یک بازی قبول کنید و وقتی که شما خطا میکنید و دیگران شما را درست میکنند، این را همچون یک دستگیری قبول کنید و همه وقت با خطاگیری احتیاط، زیرا هر یک خطایی که ما میکنیم ما از معلم دیده، از درس دیده، از خطاگی‌های خود بیشتر و خوبتر می‌آموزیم. برای همین انگلیسی را جدی نگیرید، آن را همچون یک بازی قبول کنید و کوشش کنید که در این بازی پیشرفت باشید و برنده باشید. برای 13 خود را با دیگران مقایسه نکنید. بله، هیچ وقت همه وقت در صنف یا که در جایی که شما انگلیسی می‌آموزید در حیات هستند آدمانی که انگلیسی را از شما بیشتر می‌دونند و هستند آدمانی که حتی نیمی شما را انگلیسی نمی‌دونند و هیچ وقت شما باید خود را با گروه یکم مقایسه نکنید، زیرا آنها از شما بیشترند و ممکن آنها شرایط خوبتر داشته باشند، آنها امکانات بیشتر داشته باشند، آنها هر روز با خارجیان در صحبت باشند و وقتی که شما خود را با گروه یکم مقایسه میکنید حواس شما شکسته میشود و شما دوام دادن نمیتونید و هیچ وقت خود را با گروه دوی مقایسه نکنید، زیرا وقتی که شما میبینید که شما از دیگران پیشرفتید و دیگران از شما خیلی خفاند، آموزش شما سوس میشود و روز میشود که آنها شما را میگذرند. برای همین یگانه شخصی که شما باید خود را مقایسه کنید این خود شما، یعنی از دیروز دیده شما باید امروز بهتر باشید، از دیروز دیده امروز یک کلمه، یک جمله، یک قاعده دیگر باید شما از یاد کنید. هیچ وقت خود را با دیگران مقایسه نکنید. برای 14
اخبار گوش کنید. وقتی که شما اخبار گوش میکنید شما از کلمه های نو و زمانوی باخبر میشید، زیرا در اخبار هم وقت کلمه های نو را میآموزند، کلمه های نو را گپ میزنند و کلمه های زمانوی را گپ میزنند. وقتی که شما اخبار تماشا میکنید شما هم از واقعه های گرد و اطراف خبردار میشید و هم انگلیسی خود را بیشتر میکنید. و اکثریت میگویند که ما اخبار رو اونها تیز گپ میزنند ما فهمیده نمیتونیم. بله این درست است، اونها تیز گپ میزنند و وقتی که شما یک روز دو روز یک هفته یک ماه با اونها گوش کردید شما الکی به نطق تیز عادت میکنید و این هم به نفع شماست. یعنی شما به نطق تیز عادت کرده اید و شما میتونید دلخوش شخص دیگر را فهمیده توانید. و گوش کردن اخبار با زبان انگلیسی یگان مشکلی ندارد. شما میتونید سحر در وقت خوراکخوری جهانمو را ببینید و تماشا کنید، زیرا جهانمو هم اخبار انگلیسی دارد و هم با دیگر زبان ها دارد و دیگر کانال ها هم من باور دارم که شما یافته میتونید با مانند CNN یا که دیگر حداقل جهانمو را تماشا کنید. از این شما به نهایت کلمه های نو و بسیارتر می‌آموزید نظر به دیگر کانال ها. متد 15 این ارارش کردن متد ها است. یعنی شما باید متد های گوناگون را استفاده برید. یعنی یک روز شما کتاب خواندید، فردا باید موسیقی گوش کنید، روز دیگر باید با کینال انگلیسی خوانید، روز دیگر باید بازی کنید، روز دیگر باید اخبار تماشا کنید، روز دیگر یک صفحه کتاب خوانید، روز دیگر شعر از یاد میکنید، روز دیگر نزد معلم میروید. خلاصه هر یک متد هایی که شما میدونید همه اون را شما باید ارارش کنید و انگلیسی را از همه طرف آموزید. و وقتی که شما انگلیسی را از همه طرف میآموزید الله که شما در همه ساحه با قوت شدن میگیرید. زیرا انگلیسی از 4 زینه عبارت است، از 4 ستون اساسی عبارت است. این ریدینگ، رایتینگ، سپیکینگ و لیسنینگ است. و وقتی که شما تنها مینویسید ترجمه میکنید، سپیکینگ و لیسنینگ شما ترقی نمیکنید. یعنی که تنها شما گوش میکنید، رایتینگ و سپیکینگ شما ترقی نمیکنید. برای همین شما باید متد های گوناگون را استفاده برید و از متد های گوناگون 5 یا اینکه 6 متدی از همه قلای برای خود را انتخاب کنید و با آنها آموختن را دوام دهید. متد 16 بلند خوانید. وقتی که شما بلند میخونید در اینجا الکی دو حس شما کار میکنند، یعنی شما هم میشنوید و هم میخونید. و وقتی که شما هم میشنوید و هم میخونید الکی آموختن شما دو برابر تیزتر میشه، زیرا دو حس شما الکی کار میکند و با این واسطه شما انگلیسی خود رو بیشتر میبرید و هم خواندن خود رو میفهمید، هم تلفظ کردن خود رو میفهمید و هم شنوایی شما بهتر میشه. متد 17 متد سنوبال است. متد سنوبال در زبان تاجیکی این کلولای برف است و اگر شما اهمیت داده باشید وقتی که ما یک برف خرد را کلوله میکنیم و در بالای زمین در بالای دیگر برف میغلانیم تا چند وای کلان شدن میگیرد. و موافق این متد شما باید هر یک کلمه که از یاد میکنید درباره اون یک کلمه دیگر یا یک کلمه دیگر مونده از اون کلمه جمله سازید. فرض کردیم که شما کلمه من را از خود میکنید. وقتی که شما کلمه من را از خود کردید باید باور به یک کلمه دیگر مونید، مثلا old man یعنی مرد پیر. و بعد از اون شما میتونید old happy man یعنی کلمه happy لغو میکنید. بعد از اون شما میتونید I see an old happy man. I see an old happy man who is coming. I see an old happy man who is coming to us. یعنی با این واسطه شما یک کلمه، یک جانشین، یک فعل، یک دیگر الوا میکنید و از اون یک کلمه خود یک چند جمله کلان یا یک جمله کلان و دراز میسازید. و این واسطه شما اون کلمه رو تیزتر و خوبتر اسود کرده میتونید. و اگر اون رو نویسید در نوشت این باز بهتر میشود. متد 18 این عوض نقطه نظر است. و عوض نقطه نظر موافق این متد شما باید هر یک جمله که میخونید اون رو از نقطه نظر دیگر عوض کنید و با این واسطه شما گراماتیک خود رو بهتر و خوبتر میکنید. زیرا وقتی که ما یک جمله رو میبینیم، فرض کردیم من میگویم که I go to school و اگر نظر خود رو عوض کنم من همچون یک شخص دیگر میگم که he goes to school و همچون دختر she goes to school، همچون ما we go to school. و اگر ما گویم باز هم من نگاه میکنم که من نمیرم، یعنی we don't go to school. Where do I go? I don't go to school, I go to the market. یعنی با این واسطه وقتی که شما جمله اساسی رو میبینید و اون رو از هر طرف نگاه میکنید و علیش میکنید جمله های خود رو، با این واسطه شما زبانی با این واسطه شما گراماتیک خود رو بهتر میکنید، زیرا شما زمان ها رو میآموزید، یعنی در زمان گذشته، در زمان آینده، در زمان حاضره، اینکاری، سوالی یا که جانشین ها، همه اینها یکی از قسم های اساسی گراماتیک اند و با این واسطه شما گراماتیک و زبان انگلیسی خود رو بهتر میکنید. متد 19
حواس خود را زیاد کنید. یعنی وقتی که شما یک کلمه از خود کردید، وقتی که شما یک مقصد کوتاه گذاشتید و به آن رسیدید، حتما به خود تحفه دهید، حتما خود را گویم تعریف و توصیف کنید و به خود استراحت دهید، برای خود یگان چیز خرید. خلاصه هر یک کاری میکنید مثل کودک با خود رفتار کنید و خود را هوسمند کردن گیرید. مثلا خود من وقتی که یگان کاری خود را تمام میکنم، من حتما همچون تحفه یا که همچون احسن برای خود اجازه میدهم که با یوتیوب در اومده یک ویدیو کلیپ خوب تماشا کنم، یا اینکه برای خود یک لیمون چای میکنم، یا اینکه یک قهوه میشم، یا اینکه یگان شکلات میگیرم. خلاصه هر یک عملی که شما بعد از با مقصد رسیدن، بعد از خود کردن کلمه، عباره و چیزی که نباشد، شما با خود تحفه دادید و استراحت کردید، و این واسه حواس شما با نسبت به انگلیسی زیاد میشود و شما باز هم با شوق زیاد انگلیسی رو میآموزید. مصلحت 20 با زبان آموز ابونه شوید. با زبان آموز در فیسبوک ابونه شوید و در کانال یوتیوب ما ابونه شوید، زیرا هر هفته ما ویدیو درس های نو میکنیم و شما میتونید با ویدیو درس های نو هر هفته زبان انگلیسی آموزید. شما هر روز شنبه میتونید در لایو درس های اشتراک کنید و سوال های خود را طریق مستقیم جواب گیرید، یا اینکه وظیفه هایی که ما برای شما میدهیم این وظیفه ها را در اخیر درس اونها را حتما کار کنید. در کامنتر سوال های خود را نویسنده با آنها جواب گیرید. هر یک مشکلی و هر یک سوالی که شما دارید برای ما در کامنتر یا اینکه در سابشین برای ما نویسید و ما حتما برای شما جواب میگردانیم. برای این متد 20 متد زبان آموز است. با زبان آموز باشید و هر هفته زبان انگلیسی خود را بهتر و بهتر کنید. این بود دوستان 20 متد آموزش زبان انگلیسی از زبان آموز، و توصیه من برای شما همین است که دوستان از همه این متد هایی که برای ما شما گفتیم از همه اینها استفاده کنید و 4 5 یا 6 تا آن را بهترینش رو و قلهش را برای خود انتخاب کرده هر روز انگلیسی آموزید. ابونه شدن را فراموش نکنید. تا درس دیگر دوستان، بای. Bravo!